عاطفه داشت برای نهار برنج میشست که دستگیر شد. مامورا ریختن تو خونه و دختر نوجوان بازداشت کردن و با خودشون بردن. 3 ماه بعد وقتی طناب دارو به گردنش مینداختن فریاد میزد که منو ببخشید، اما کسی گوش نمیداد. قتل مظلومانه این دختر یکی از دردناکترین حکم‌های اعدام تو ایرانه. کشتن دختر 16 ساله‌ای که بارها و بارها ازش سوء استفاده جنسی شده بود، ولی دستگاه قضایی جمهوری اسلامی اصرار داشت اون رو به دار بکشه. تا امروز درباره این دختر یعنی عاطفه رجبی سهاله مطالب زیادی منتشر شده، اما ما توی این ویدیو تلاش کردیم تا ناگفته های ماجرا رو بگیم. پس تا پایان این ویدیو همراه ما باشید که قرار زاویه های پنهان این پرونده جنجالی رو بشنوید. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. 13 اردیبهشت ماه سال 1383 شهرستان نکا. ماموران انتظامی وارد خونه قدیمی میشن و دختر نوجوانی رو بازداشت میکنن. اسم این دختر عاطفه رجبی سهاله 16 سال است. مامورا خونه رو میگردن و دختر دیگه ای رو هم که توی خونه است دستگیر کرده و هر دو رو با خودشون میبرن. چند روز قبل از این ماجرا پدر بزرگ عاطفه از نوه خودش شکایت کرده و مقام قضایی هم دستور بازداشت دختر رو صادر کرده بود. مراجع انتظامی شهرستان نکا گفتن قبل از شکایت پدر بزرگ گزارش‌های علیه عاطفه دریافت کرده بودند که به گفته خودشون تمام این گزارش‌ها از طرف اهالی محل ولی بدون امضا بوده. عاطفه به زندان میره و 3 روز بعد دادگاهی میشه. شعبه اول دادگاه عمومی شهرستان نکا عاطفه را محاکمه کرد و چون این دختر توان مالی برای استخدام وکیل رو نداشت، وکیل تسخیری براش تعیین کردن. درباره جلسه یا جلسات این دادگاه اطلاعی نداریم و چیزی گفته نشده، اما میدونیم که قاضی اتهامات عاطفه رو افساد فعل ارض از طریق دایر کردن مرکز فساد، روابط نامشروع، اعمال منافع عفت ذکر کرد و در نهایت هم بهش حکم زنا داد. گفتن عاطفه تو جلسات دادگاه به سابقه جرم‌های خودش هم اعتراف کرده. ارتکاب 4 فقره زنای غیر محسنه و 3 مرتبه اجرای شلاق. پلیس قبلا هم چند باری عاطفه رو دستگیر کرده بود. طبق گفته دادگاه عاطفه تو روزهای 27 دی ماه و 25 اسفند ماه 80، یعنی وقتی 14 سالش بوده دستگیر شده و یه بارم 20 شهریور 81 بازداشت شده بوده که هر بار هم 100 ضربه شلاق خورده و آزاد شده. این بار اما دلیل بازداشت شکایت پدر بزرگ و گزارش‌های بدون امضا از طرف چند نفر از ساکنان محله بوده که گفتن دختر جوانی در این منطقه اقدام به فساد و فحشا کرده و با عده‌ای روابط غیر اخلاقی داره. قاضی پرونده از زندان بهشهر درباره عاطفه سهاله استعلام میکنه و سوابق نشون میده که سال 79، یعنی وقتی 13 سال داشته، اونجا حبس بوده. به گفته قاضی فساد عاطفه سهاله با اقرار خودش در دادگاه ثابت شده و 2 مرد 45 و 50 ساله هم به دلیل رابطه با عاطفه محاکمه شدن و شلاق خوردن. اما حکمی که برای عاطفه صادر میشه خیلی شدیده. قاضی پرونده عاطفه رو به اعدام محکوم میکنه. نکته اینجاست که عاطفه فقط 16 سال داشته و اجرای حکم اعدام تو ایران برای افراد زیر 18 سال ممنوعه. پس چطور دادگاه این حکم رو صادر کرده؟ قاضی پرونده عاطفه فردی به نام حاجی رضایی رئیس دادگستری نکا بود. کسی که تو پرونده قید میکنه عاطفه 22 سال داره، نه 16 سال. تو تمام نامه‌نگاری‌های دادگاه نکا با دیوان عالی کشور هم سن این دختر 22 سال ذکر میشه، در حالی که عمه و پدر عاطفه بارها تاکید میکنن این دختر فقط 16 سال داره و شناسنامه و گواهی تحصیلش تو مدرسه هم همین رو اثبات میکنه. اما قاضی همچنان روی حرف خودش میسته.
بهتره قبل از این که این نکات رو بررسی کنیم و به جاهای تلختر ماجرا برسیم خود عاطفه رو بشناسیم. عاطفه متولد 30 شهریور 1366 بود. تو شهرستان نکا در استان مازندران و تو خانواده‌ای به شدت فقیر به دنیا اومد. خانواده‌اش بعد از تولد عاطفه به مشهد نقل مکان کردند. سفرعلی پدر عاطفه دست فروش بود و برای اینکه بتونه کاسبی رو بهبود بده مدام در حال سفر به شهرستانا بود. عاطفه هنوز خردسال بود که مادر و پدرش جدا شدن و سرپرستی بچه‌ها به پدر واگذار شد. پدری که معتاد به هروئین بود. بیبی رایی مادر عاطفه بعد از جدا شدن از سفرعلی دوباره ازدواج کرد، ولی زمانی که عاطفه 5 ساله بود توی تصادف رانندگی درگذشت. هنوز سنگینی غم از دست دادن مادر کم نشده بود که برادر کوچیک عاطفه هم توی رودخونه غرق میشه. پدر برای کسب و کارش همچنان به سفر میرفت و چون نمیتونست از بچه‌ها مراقبت کنه عاطفه و خواهرش رو پیش یکی از همسایه‌ها گذاشت. یه مدت هم اونا رو به بهزیستی خراسان سپرد و دست آخرم برد خونه پدر بزرگ و مادر بزرگ عاطفه و خودش هم دیگه بهشون سر نزد. مادر بزرگ عاطفه زنی 70 ساله و مهربون بود، اما پدر بزرگش نه. پیرمردی 90 ساله و متعصب و قلدر بود و خیلی به عاطفه و خواهرش سخت می‌گرفت. کار نگهداری از این زوج پیرم عملاً به گردن عاطفه افتاده بود. عاطفه تو این مدت چند بار دستگیر شده بود و به خاطر رابطه نامشروع شلاق خورده بود. اما مگه چی کار می‌کرد؟ دختر نوجوان، فاحشه بود. با چیزایی که از ماجرا می‌دونیم نبوده. برای اینکه این ماجرا رو از زاویه دیگه‌ای هم ببینیم باید بریم به لندن، تو دفتر روزنامه گاردین، جایی که مونیکا گارسی روزنامه‌نگار بریتانیایی 1 سال و نیم بعد از بازداشت عاطفه مأموریت پیدا میکنه تا به ایران بیاد و درباره این دختر تحقیق کنه. مونیکا میدونه که مقامات ایران بهش مجوز کار نمیدن و تصمیم میگیره به صورت مخفیانه این کار رو انجام بده. پس به عنوان گردشگر وارد شیراز میشه. از اونجا به تهران میاد و بعد هم خودش رو به نکا میرسونه تا بتونه با اقوام و نزدیکان عاطفه صحبت کنه. خبرنگار گاردین اطلاعات خوبی از عاطفه به دست میاره. اینکه این دختر چند بار مورد سوء استفاده جنسی قرار گرفته و تنفروشی کردنش دروغه. عاطفه تو دادگاه اعتراف کرده که توی زندان بهشهر، یعنی زمانی که تحت بازداشت بوده، توسط شخصی به نام علی دارابی عضو پیشین سپاه بارها مورد تجاوز قرار گرفته. خبرنگار گاردین با عمه عاطفه مصاحبه کرده و گفته جزئیات آزار عاطفه توسط علی دارابی که عاطفه در زندان برای عمش تعریف کرده وحشتناکه. این که عاطفه به دلیل درد از آزارهای مداوم فقط میتونسته 4 دست و پا را بره. به نظر میرسه این آزارها قبل از بازداشت عاطفه هم در جریان بوده. اعضای خانواده‌اش میگن عاطفه روز به روز پرخاشگرتر و عصبی‌تر و آسی‌تر میشد و ما نمیدونستیم دلیل این رفتارش آزارهای جنسی به اونه. اینطور که خبرنگار گاردین فهمیده عاطفه بارها و بارها مورد آزار جنسی قرار گرفته بوده. خانواده عاطفه معتقدن پلیس نکا از سوء رفتار علی دارابی با عاطفه خبر داشته، ولی تصمیم گرفته تا عاطفه رو حذف کنه. اینکه علی دارابی عضو سپاه بوده و وارد چه درگیری درونگروهی شده بوده نمیدونیم، اما هر چی که بوده عاطفه 16 ساله قربانی حذف علی دارابی شده. نزدیکان عاطفه گفتن 2 مردی که در دادگاه به جرم روابط نامشروع با عاطفه دستگیر و شلاق خوردن هم از کسانی بودن که از این دختر سوء استفاده می‌کردن. گاردین درباره حاجی رضایی، قاضی پرونده عاطفه هم اطلاعاتی به دست آورد. اینکه حاجی رضایی گفته بود چشمای من مثل شناسنامه است و این دختر از نظر من 22 سال داره و زناکاره. قاضی جای دیگه ای هم گفته که خود عاطفه بهش گفته که 22 سال داره و شناسنامه مهم نیست. روزنامه‌نگار گاردین با تحقیق درباره حاجی رضایی متوجه میشه که این قاضی تو پاکسازی‌های سیاسی سال 62 دست داشته
و یکی از قاضیایی بوده که به دستور خمینی ریاست دادگاه انقلاب تو تهران و سازماندهی پاکسازی رو انجام داده. برخی خود حاجی رضایی رو هم یکی از متجاوزین به عاطفه دونستن. این که خواسته با دار زدن عاطفه این ماجرا رو مختومه کنه. البته این موضوع هرگز ثابت نشده. حاجی رضایی جایی گفته که شهر نکا در حال سوز شدن و رفتن به سمت بی اخلاقی و باید سریع اون رو تمیز کرد. یعنی کشتن عاطفه شهر رو تمیز میکرد. این قاضی عاطفه رو به زنا محکوم کرد، در حالی که این دختر هرگز ازدواج نکرده بود. به عاطفه فرصتی برای تجدید نظر و دفاع درست تو دادگاه نداد و تلاش کرد تا پرونده سریع به نتیجه دلخواه برسه. عاطفه بارها تو دادگاه سعی کرده بود در دفاع از خودش این رو بگه که مورد سوء استفاده قرار گرفته، اما قاضی عاطفه رو یک فاحشه میدیده. 3 خرداد ماه سال 1383، یعنی کمتر از 1 ماه بعد از بازداشت. عاطفه رجبی سهاله در اعتراض به حکم دادگاه بدوی اعلام میکنه که به جنون ادواری مبتلاست و خطاب به دادگاه تجدید نظر نوشته بود: این جانب در کودکی شاهد اختلافات والدینم بودم. در همان عنفوان کودکی مادرم از پدرم طلاق گرفت و در اثر سانحه تصادف به دیار ابدی شتافت. برادرم نیز 6 ماه بعد از آن در اثر غرق شدن در رودخانه دار فانی را ودا گفت. این جانب به خواهرم در مشهد بزرگ شدیم و در زمان بلوغ به پدر بزرگ و مادر بزرگم تحویل داده شدم. مدارک پزشکی موجود است که ثابت می کند عصب و روان ضعیفی دارم و در دقایقی از شبانه روز مختل المشاعر می شوم و هر گونه عمل مثبت یا منفی ممکن است از این جانب بروز پیدا کند. فقط می توانم ادعایم را با شهادت گواهان محلی و تست پزشکی قانونی ثابت کنم. این ادعای عاطفه هیچ وقت مورد توجه قرار نگرفت و رد شد، در حالی که 1 روز قبل از ارسال این نامه اهالی محل زندگی عاطفه هم شهادتنامه هایی نوشته و عدم صحت عقل و اختلالات روحی و روانی این دختر رو تایید کرده بودند. این نامه ها روز 2 خرداد 1383 با 43 امضا به دادگاه تسلیم شد که توش اینطور نوشته بودند: این جانبان از اهالی خیابان راه آهن نکا که از معتمدین شهرستان نکا هستیم اطلاع کافی داریم که عاطفه سهاله دختر سفرعلی از عقل کم دارد و دارای بیماری روان می باشد. مراتب جهت جلوگیری از پیگرد قانونی به اطلاع می رسد. حاجی رضایی قاضی پرونده به این نامه ها هم اهمیتی نداد. از اونجایی که معتقد بود طبق ماده 136 قانون مجازات اسلامی کسی که 3 بار مرتکب یک نوع جرم موجب حد بشه و هر بار هم حد اون جرم بهش جاری بشه، حد وی در مرتبه 4 اعدامه. پس روی حکم اعدام اصرار داشت. رسیدگی به پرونده عاطفه سهاله با سرعتی باور نکردنی انجام می شد. پروندهش سریع به دادگاه تجدید نظر رفت و شعبه 32 دیوان عالی کشور 2 ماه بعد از بازداشت عاطفه، یعنی تو تاریخ 13 تیر 83 حکم اعدام رو تایید کرد که رئیس وقت قوه قضاییه یعنی شاهرودی هم به سرعت با اجرای اون موافقت کرد. روز 25 مرداد ماه 1383 یعنی حدود 3 ماه بعد از بازداشت، عاطفه رو سحرگاه 6 صبح به محله 30 متری نارنجباغ تو خیابون راهن شهر نکا میارن تا تو ملأ عام دارش بزنن. اعضای خانواده عاطفه از زمان و مکان اجرای حکم مطلع نشده بودن و پدرش حتی فرزندش رو پیش از اجرای حکم ملاقات نکرده بود. قاضی حاجی رضایی خودش طناب دار رو به گردن عاطفه نوجوان میندازه و عاطفه فریاد میزنه: اگه منو ببخشید تا عمر دارم به چشم هیچ نامحرمی نگاه نمی کنم. بعدم رو به مردم فریاد میزنه: منو ببخشید. قاضی اعتنایی نمی کنه و دستور اجرای حکم رو میده. جنازه این دختر نوجوان 45 دقیقه آویزون میمونه تا درس عبرتی بشه برای سایرین. اما برگردیم به گاردین و تحقیقاتی که کرده بود. طبق گفته این خبرنگار،
این شک وجود داشت که پلیس به سوء استفاده علی دارابی از عاطفه پی برده و میخواست این ماجرا رو دستاویزی برای حذف دارابی قرار بده. پدر عاطفه هم تو مصاحبه با مونیکا گارنسی روزنامه‌نگار گاردین میگه من نمیدونستم این مرد یعنی دارابی سالها از دخترم سوء استفاده میکرده. سفرعلی پدر عاطفه پای یکی از خبرنگارها رو بوسیده و از اینکه پرونده دخترش رو پیگیری میکنن ازشون تشکر کرده. اون به نقل از دختر خودش میگه عاطفه همیشه تو زندان میگفت ماه پشت ابر نمیمونه و یه روزی معلوم میشه که منم بیگناهم. برگردیم به ماجرای سوء استفاده جنسی و اینکه پلیس در جریان این ماجرا بوده. نکته اینجاست که 2 ماه بعد از دار زدن عاطفه موج بزرگی از دستگیریات تو نکاح به راه میفته و 2 نفر از پلیس امنیت اخلاقی هم به اتهام سازماندهی باند جنسی کودکان دستگیر میشن. همین موضوع نشون میده گفته‌های گاردین میتونه نزدیک به حقیقت باشه و عاطفه نوجوان گرفتار یکی از همین باندها شده بوده. اعدام عاطفه رجبی 16 ساله با انتقاد شدید سازمان عفو بین الملل مواجه شد و تو رسانه‌های غربی هم بازتاب منفی داشت. عفو بین الملل اعلام کرد که طی 14 سال اخیر یعنی تا سال 1383 10 مورد اعدام مجرمین نوجوان توی ایران به ثبت رسیده و از مقامات جمهوری اسلامی خواست که اعدام مجرمین نوجوان رو متوقف کنند. عمه عاطفه رجبی هم نامه‌ای به مسئولان قضایی می‌نویسه و میگه کجای دنیا و تو کدوم دین یه دختر صغیر و معلول ذهنی رو به اعدام محکوم میکنه و متجاوزین او تنها به چند ضرب شلاق قابل خریداری محکوم میشن. بعد از مدتی تصاویر شناسنامه و گواهی فوت و تحصیل ثابت کرد که عاطفه 16 سال داشته نه 22 سال. اما با همه این جنجالا عاطفه اعدام شده بود. خبرنگار گاردین تو سفرش به ایران پی میبره که عاطفه خاطرخواهی هم داشته به نام حسین که حدود 19 یا 20 سالش بوده، اما هیچ وقت نمیتونه پیداش کنه تا بتونه باهاش حرف بزنه. اینطور که نزدیکان عاطفه گفته بودن حسین عاشق این دختر بوده و توی همه بازداشت‌ها بهش سر میزده. تو پایان این ویدیو فقط میتونیم این امید رو داشته باشیم که کاش اقلن عاطفه روزای خوشی رو با این پسر طی کرده باشه و طعم شادی و خوشی رو هر چند کم چشیده باشه. مرسی از این که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.